مثل کسی شدی که افتاده تو آب ولی هنوز غرق نشده. بهش زنگ بزن. چرا؟ بپرس غذا خورده. اگه خورده که یعنی نیازی به همدردی و دلسوزی نداره. فقط دنبال عشقی میگرده که ازش مطمئن بشه. ببین من عاشق اون نیستم. میخوای اینو بنویسم بدم دستت؟ خیلی خوب، ولی یه زنگ بزن باشه. ازش بپرس غذا خورده؟ بابا رو بهونه کن، بگو برامون میپرسم. بذار رو اسپیکر. الو. سلام آقا دانیال، حالتون چطوره؟ من خوبه. غذا چیزی خوردین؟ آخه تو رستوران که هیچی نخوردین. وقتی رسیدم مسافرخونه انقدر گشنم شد که زود خوردم. شما تو مسافرخونه زندگی میکنید؟ بله، یه چند روزی هستم بعد میرم خونه خودم. یه چیزی بهتون بگم. بفرمایید. شما دقیقا مثل آقا آتم حواستون به منه. جدا؟ 100%. اون حتی میفهمید چند وقت دیگه نمیتونم بخندم. فقط اینو بدونید که منم به خاطر بابام حواسم بهتونه. آره میدونم، خاطراتش خوندین دیگه. بله. خیلی ممنونم. ممنون. مراقب خودتون باشید. همچنین. شب بخیر. شب بخیر. میتونم راجع به یه چیزی راستشو بهت بگم؟ خیلی دارم به خاطر آقا دانیال ضرر میکنم. شاید تو هم همینطوری ضرر کنی. چرا؟ مطمئن شدم همچین مردایی هنوزم هستن. الان دیگه دارم میگردم تا بتونم همچین مردی رو پیدا کنم. برای چی بگردی؟ این که جلوته. بهش جون دوباره بده. خفه شو دیگه. بهم قول بده. اگه خودش گفت قبول میکنی. نگی دلم برات میسوزه، منم ضرر کردم. منم مطمئن شدم که همچین مرداییم توی دنیا وجود دارن. منم دنبالش میگردم.